به به دختر، خیلی خوب گرد درش آوردی. میبینی؟ نکنه توی مالزی رفتی و یه رستوران برای خودت زدی؟ چطور؟ چون فقط با تمرین میشه همچین گرد و منظم درش آورد. توی خونه شما که خدمتکار آشپزی میکنه، پس چطوری آشپزیت انقدر خوب شده؟ اگه خدمتکارا من باشن خب که چی؟ من که اونجا بیکار نمیشینم. یه چیزایی یاد میگیرم. حالا سریع از یخچال تخم مرغ رو بیار. باشه. چی کار میکنی؟ مریم خانم داره نون میپزه. خجالت بکش، خواهرت اینجا مهمونه، تو داری ازش کار میکشی. مامان من مهمون نیستم، اون مهمونه. در ضمن ببینین من چند بار بهش گفتم که نیاد آشپزخونه، ولی به حرف من گوش نمیده. اصلا شما دوتا برید کنار، من خودم همه چی درست میکنم. بعد از رفتن ما بالاخره مجبورید همه کارا رو خودتون انجام بدید. تا وقتی هم که ما هستیم من و مریم همه کارا رو انجام میدین. شما برید لطفاً برید مامان جان. باشه شما برید، ما صبحونه رو حاضر میکنیم. مریم بیدار شدی پسرم؟ صبح بخیر زنده‌ای. صبحت بخیر. دیشب تونستی خوب بخوابی؟ آره خیلی خوب خوابیدم. اصلا نفهمیدم که تو پاکستانم یا تو مالزی. برو دست و روتو بشور که صبحانه بخوری. چشم زنده‌ای. مریم کجاست؟ دوتا خواهرها دارن صبحونه درست میکنن. میدونی مریم، لباس مراسم حنام خیلی خوشگله. من خودم انتخابش کردم. بعد از صبحونه همه لباسامو بهت نشون میدم. باشه. کم کار میکنید و زیاد حرف میزنید. صبح بخیر داداش احمد. صبح تو هم بخیر. خوش باشی، سلامت باشی، آباد باشی، شاداب باشی. خب بگید برای صبحونه چی میخورید؟ منظورت چیه؟ منظورم اینه چایی، قهوه، آب میوه یا شیر؟ یه کاری کن، اول شیر بیار، بعد قهوه، بعد در کنار چایی 2 لیوان آب میوه هم بیار. باشه؟ همینقدر کافیه؟ آره. حالا با من بیاین میز صبحونه رو بچینیم. بیاین. باشه. کاش احمد تو خونه خودمونم همینطوری بود. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.